سلام، آزاده مبشر هستم و این ویدیو اولین ویدیو از سری ویدیوهای آموزش نحوه پاسخدهی به سوالات لیسنینگ آزمون آیلتسه. میخوام توی این ویدیو نحوه برگزاری بخش لیسنینگ آزمون آیلتس و نکات مهم برای پاسخگویی به سوالات بخش لیسنینگ رو توضیح بدم. همه شرکت کننده های امتحان، چه در بخش جنرال و چه در بخش آکادمیک، امتحان لیسنینگ یکسانی میدن و نحوه نمره دهی هم یکسانه. لیسنینگ آزمون آیلتس حاوی 40 سواله و این 40 سوال در 4 بخش قرار دارن و در هر بخش 10 سوال مطرح میشه. معمولا قسمت اول و دوم بر اساس یک موقعیت اجتماعی و بخش سوم و چهارم بر اساس یک موقعیت آکادمیک هستند. در بخش اول 2 گوینده وجود دارن و معمولا یه مکالمه تلفنی بین 2 نفر صورت میگیره. مثلا برای اجاره کردن یه آپارتمان یا رزرو یه میز توی یه رستوران. در این بخش باید حواستون به اطلاعات خاص باشه، مثل اسامی، زمانها و تاریخها. در بخش دوم 1 گوینده وجود داره که معمولا راهنماست و اطلاعاتی درباره یه ساختمون، یه مجموعه تفریحی، یه شرکت و غیره ارائه میده. توی بخش سوم 3 یا 4 گوینده صحبت میکنن و معمولا موضوع صحبت یه بحث آکادمیکه. ممکنه 2 تا دانشجو در حال بحث با استاد خودشون باشن یا 1 دانشجو در حال توضیح دادن به همکاری خودش باشه. توی بخش چهارم 1 گوینده حرف میزنه و معمولا این بخش یه سخنرانی آکادمیکه. هرچی جلوتر میرید سوالات سخت‌تر میشن، یعنی مثلا بخش سوم سخت‌تر از بخش دومه. برگزاری آزمون آیلتس 40 دقیقه طول میکشه. در ابتدا 30 دقیقه به شما وقت داده میشه تا به لیسنینگ گوش بدید و پاسخها رو توی پرسشنامه بنویسید. بعد 10 دقیقه فرصت دارید تا پاسخها رو از پرسشنامه وارد پاسخنامه کنید. هر بخش لیسنینگ فقط 1 بار پخش میشه. امتحان آیلتس یه امتحان بین‌المللیه. بنابراین انواع مختلفی از لهجه ها توی اون شنیده میشه. اما لهجه های اصلی در بخش لیسنینگ بریتانیایی و استرالیایی هستند. توی این امتحان هر 2 دیکته آمریکایی و انگلیسی پذیرفته است، اما حتما در زمان پاسخدهی به سوالات به طور یکسان از دیکته آمریکایی یا انگلیسی استفاده کنید. یعنی اگه مثلا تصمیم گرفتید که از دیکته انگلیسی استفاده کنید، باید تمام نوشته هاتون با مدل دیکته انگلیسی همخوانی داشته باشه. مثلا نگاه کنید تو دیکته امریکن کالر رو COLOR می نویسند، در صورتی که تو دیکته بریتیش COLOUR. چند تا نمونه دیگه همینجا هست که میتونید ملاحظه کنید. همونطور که گفتم بخش لیسنینگ فقط 1 بار پخش میشه و نمیتونید 2 بار بهش گوش بدید. دیکته کلمات توی لیسنینگ مهمه. حتی اگه پاسختون درست باشه، در صورت اشتباه بودن دیکته نمره از دست میدید. وقتی در حال تمرین تو خونه خودتون هستید، شاید بخواید بیشتر از 1 بار به لیسنینگ گوش بدید. این هیچ ایرادی نداره. تمرین کنید تا بتونید چند تا کار رو همزمان با هم انجام بدید. یعنی باید بتونید به طور همزمان هم چیزی که پخش میشه رو گوش بدید، هم سوالات رو بخونید و هم به اونها جواب بدید. توی خونه تمرین کنید تا یاد بگیرید که چطور پاسخاتون رو از پرسشنامه به پاسخنامه انتقال بدید. توی بخش لیسنینگ پاسخاتون رو باید با مداد بنویسید. نمره ای که از بخش لیسنینگ میگیرید بر اساس پاسخهای درستتون محاسبه میشه و بابت پاسخهای اشتباه نمره منفی به شما داده نمیشه. اگه پاسخ درست رو نمیدونید حدس بزنید و سعی کنید هیچ سوالی رو بدون جواب نذارید. از کجا معلوم شاید پاسختون درست باشه؟ همونطور که گفتم بخش لیسنینگ برای هر 2 امتحان آکادمیک و جنرال یکسان برگزار میشه و نمره دهی هم یکسانه. جدول نمره دهی به تست لیسنینگ به این صورته. مثلا اگر بخواید نمره 7 از لیسنینگ کسب کنید، باید از 40 سوال حداقل 30 الی 31ش رو درست جواب داده باشید. یا برای کسب نمره 6 از 40 سوال باید 23 الی 25 سوال رو درست جواب داده باشید. اگه دوست داشته باشید میتونید همه پاسخاتون رو با حروف بزرگ بنویسید. اگه تصمیم گرفتید که این کارو بکنید، باید تا آخر به همه 40 تا سوال همینطوری پاسخ بدید. نمیشه وسط امتحان نظرتون رو تغییر بدید. اما اگه تصمیم گرفتید با حروف کوچیک بنویسید، یادتون باشه که بعضی کلمات مثل اسامی خاص حرف اولشون بزرگه. پس این مسئله رو رعایت کنید.
به سوالات دقت کنید و ببینید نوشته شده که مجاز به نوشتن چه تعداد کلماتی هستید. هر بار که سوال تغییر کنه، تعداد کلمات هم تغییر میکنه. وقتی توی بخش لیسنینگ در بالای سوالی نوشته میشه که two words and or a number، یعنی میتونید دو لغت به همراه یک عدد تو پاسخ به اون سوال بنویسید. مثلا به این دقت کنید: complete the sentences using no more than two words and or a number. یعنی مثلا میشه نوشت 20 local people، یه عدد 20 و دو تا لغت local people، اما نمیتونید بیشتر از دو لغت بنویسید. اگه پاسخی که می نویسید یه جمله کامل باشه، باید از نظر گرامری صحیح باشه و اگه لازمه حروف تعریف رو به درستی استفاده کنید. اما اگه پاسختون یه یادداشت یا مثلا پر کردن جای خالی یه جدول باشه، استفاده از حروف تعریف ضرورتی نداره. توی درس‌های بعدی به طور کامل با جزئیات در مورد هر دسته از سوالات لیسنینگ و نحوه پاسخ‌دهی به اونها توضیح میدم. توی بخش چهارم لیسنینگ، متن یه سخنرانی برای شما پخش میشه. سخنران نکات مختلفی رو یکی بعد از دیگری پیش میکشه. توی بخش چهار، سرعت عمل شما خیلی مهمه. باید در وقتی که به شما داده میشه، همه ی سوالات رو بخونید و زیر کلمات کلیدی خط بکشید. همیشه در آن واحد حواستون به بیش از یک سوال باشه. مثلا وقتی به سوال 34 نگاه میکنید، باید حواستون به سوال 35 هم باشه. کلمات کلیدی خیلی میتونن به پیدا کردن پاسخ کمک کنن، خصوصا کلماتی که نمیتونیم طور دیگه اونها رو بیان کنیم یا به اصطلاح پرفریزشون کنیم، مثل اسامی خاص، اسامی علمی و تاریخ‌ها. توی ویدیوهای بعدی با جزئیات بیشتری در این مورد هم صحبت میکنم. همیشه ابتدا به دقت بخونید که درباره سوال چه چیزی نوشته شده. گاهی از شما درخواست میشه که حرف الفبای کنار پاسخ رو وارد پاسخنامه کنید و گاهی از شما میخوان که عیناً کلمه مورد نظر رو توی پاسخنامه بنویسید. در صورت رعایت نکردن این موارد نمرتون رو از دست میدید. قبل از پخش لیسنینگ یک کمی به شما وقت داده میشه تا به سوالات نگاه کنید. از این وقت به درستی استفاده کنید. سوالات رو خوب بخونید. زیر کلمات کلیدی خط بکشید. توی هر بخش به شما گفته میشه که چه سوالاتی رو قبل از پخش لیسنینگ بخونید. مثلا میگن You will now hear questions 4 to 10. به این ترتیب متوجه میشید که پیش از پخش باید سوالات 4 تا 10 رو بخونید. شما میتونید یادداشت بردارید، میتونید زیر لغات خط بکشید و هر جای برگه های پرسشنامه چیزی که دوست داشتید بنویسید. اما فقط به مواردی که توی پاسخنامه مینویسید نمره داده میشه. در واقع خیلی کار خوبیه که روی برگه پرسشنامه‌تون یادداشت بردارید تا راحت بتونید پاسخ‌ها رو پیدا کنید. حالا به یک نمونه برگه پاسخنامه یه لیسنینگ آیلتس دقت کنید. اون بالا اسم سه سازمان برگزار کننده و صاحب آزمون آیلتس اومده که توی ویدیوهای معرفی انواع مختلف آزمون آیلتس توضیح دادم. زیر این بخش نوشته شده center number، شماره مرکز، شماره مرکزی که دارید توش آزمون میدید. سر جلسه بهتون گفته میشه، اینجا مینویسید. و باز پایینش نوشته pencil must be used to complete this sheet، برای پر کردن این برگه باید از مداد استفاده کنید. وزیرش نوشته Please write your full name in capital letters on the line below. اسم کوچیک و اسم خانوادگیتون رو با حروف بزرگ روی این خط می نویسید. پایین اونجا نوشته شده Then write your six-digit candidate number in the boxes and shade the number in the grid on the right. توی این باکسی که سمت راست می نویسید باید شماره داوطلبی 6 رقمیتون رو بنویسید و جلوی هر رقم اون عددی رو که زیرش یه باکس باریک هست مشخص کنید و با مداد سایه بزنید. پایینش تست دیت هست، تاریخ تستتون. اولین ردیف مربوط به دی میشه، روز برگزاری. مثلا اگه 23 آوریل، خونه شماره 23 رو سیاه میکنید. و پایینش ماه برگزاری، مثلا اگه در ماه ژانویه باشه شماره 1 رو سیاه میکنید، اولین ماه ساله. و بعد از اون year، سال برگزاری، last two digits، دو رقم آخر سال. مثلا اگر سال 2017 باشه شماره 17 رو شما مشکیش میکنید.
خب همونطور که میبینید به تعداد سوالات بخش لیسنینگ یعنی 40 تا 40 تا جای پاسخ داره و باید توی باکس کوچیک جلوی هر عدد پاسخ رو بنویسه. اون بخشی که تیک یا ضرب در داره مربوط به مصحح میشه، یعنی کسی که برگتون رو تصحیح میکنه و توی این بخش شما نباید چیزی بنویسید یا علامتی بزنید. اون فرد علامت میزنه، اگه جوابتون درست باشه تیک میزنه و اگر نه ضرب در. خب توی این بخش پایین برگه ریسنینگتون هست، این بخش هم به شما مربوط نمیشه. سمت چپ مارکر 2 اینیشالز، مارکر 1 اینیشالز، اسم کوچیک و نام خانوادگی مصحح ها به صورت مخفف اینجا نوشته میشه، بند سکورتون یعنی نمره‌ای که از آیس گرفتید، و آخرین باکس لیسنینگ توتال یعنی کل سوالاتی که درست جواب دادید توی بخش لیسنینگ. متشکرم که درک میکنید برای تهیه این ویدیو زحمت کشیده شده و به صورت رایگان ازش استفاده نمیکنید.